ازدواج‌ها و فرزندان. بهرام بیضایی 2 مرتبه ازدواج کرده است. بار اول با منیر رامینفر در سال 1344 که حاصل آن 3 فرزند به نام‌های نیلوفر، ارژنگ که در 100 روزگی درگذشت و نگار بود. گرچه این زوج در تئاتر با یکدیگر آشنا شدند، در نهایت مخالف رامینفر با فعالیت‌های هنری بیضایی موجب جدایی آنان شد. بیضایی از او به نیکی یاد می‌کند و اکنون پس از سالها جدایی می‌گوید با همه احترام ممنونم ازش، هرچه که من را تحمل کرد. ازدواج دوم بیضایی با مژده شمسایی در سال 1371 اتفاق افتاد. شمسایی ابتدا در گروه گریم فیلم مسافران فعالیت می‌کرد، اما چند ماه بعد که هیچ بازیگری برای نقش ماهرخ پیدا نشد و پروژه در حال تعطیل بود، ایفای این نقش را پذیرفت که موجب همکاری و همراهی آن دو در فعالیت هنری و زندگی شخصی شد. حاصل ازدواج آنان پسری به نام نیاسان هستش. جلای وطن. بهرام بیضایی تا امروز 3 بار ایران را ترک کرده است. بار اول در سال 1367 پس از ماجراهای فیلم شاید وقتی دیگر در جشنواره فجر. بیضایی ایران را به مقصد سوئد که 1 سال قبل همسر او و همسر اولش و دخترانش به آنجا مهاجرت کرده بودند ترک کرد، اما مدتی بعد به ایران بازگشت و فیلم مسافران را ساخت. بار دوم سال 1375 به همراه مژده شمسایی و فرزندشان نیاسان به فرانسه مهاجرت کردند. تلاش‌های بیضایی برای ساخت فیلم در آنجا بی‌نتیجه ماند و مدتی بعد مجدداً راهی وطن شد. بار سوم در سال 1389 به ایالات متحده رفت و تا امروز نیز در شمال کالیفرنیا اقامت دارد. دلیل این مهاجرت پاره‌ای مشکلات شخصی و همچنین دعوت دانشگاه استنفورد از بیضایی برای تدریس دوره 1 ساله بود. او در این باره میگوید: من نمیخواستم از ایران بیایم بیرون. من نمیخواهم از ایران آمده باشم بیرون. من فکر میکنم اینجا امریکا هم در یک ایرانی هستم. قدر همین اتاق یا قدر همین خانه. بیضایی میگوید دندانم کندند تا نگویم و چشمم تا نبینم، اما پا را وانهادند که ترک وطن کنم، یعنی که در این شهر جای خرد نیست. مرگ یزدگرد تاریخ را از زبان رعیت‌ها روایت می‌کند. معمولاً اکثر افراد ادبیات کلاسیک را